با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP 17CA رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. خب بعد باز کردن پیچ‌ها زیر درایو دستگاهمونم 2 تا پیچ هست که درایو رو به صورت کشویی از دستگاه خارج میکنیم. این 2 تا پیچ هم شروع میکنیم به باز کردن. خب توی این مدل دستگاه زیر این نوار پلاستیکی هم چند تا پیچ هستش که با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن این نوار پلاستیکی ها. موقع باز کردن نوار پلاستیکی هم به این نکته دقت داشته باشین که فشار بیش از حد ندید، چون باعث پارگی نوار یا خرابی قاب کف دستگاه میشه. این از نوار پلاستیکی پایین و این هم از نوار پلاستیکی بالای دستگاه. خب بعد باز کردن نوار پلاستیکی ها شروع میکنیم به باز کردن پیچ های زیر این نوارا. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن همه پیچ قاب کف با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک شکستگی داره مراقب باز شدن قابمون باشین، چون ممکنه ترک شکستگی قابمون بیشتر بشه. و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب HP 17CA این کالا رو سرچ کنید، اون رو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا باتری باید دستگاه خارج کنیم که توی این مدل دستگاه باتری ما 4 تا پیچ نگه دارنده داره که شروع میکنیم به باز کردن این 4 تا پیچ. خب بعد باز کردن پیچا باتری رو به سمت بالا میاریم و اون رو از دستگاه خارج میکنیم و با فشار دست زبونای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اون رو داخل شیار قرار میدیم و اون رو به سمت پایین فشار میدیم. به این صورت ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.